ماشی من رفت من چرا اومدم گفت بچک من چرا؟ محترم آفرم محترم بفرمایید کبابی فولیدا بستنی بفرمایید.
خواهی به چشی؟ Barnama nerede? İşli çufta. Baba. ببین اینجا عرق میگیرن آقا عرقمنو بفرمایید اسمی خانم عرقمنو خانم ممنونم پوست کنید. عرق خیلی Kabak da var. Hala çok. یکی بیام دعوت شد یکی دیگه بریم یعنی Yerlo pepiri. بابا این کجاست؟ شکاریه
خانم محترم فرما خجالتی نباش خانم محترم بیا خانم محترم فرما خجالتی نباش لرکوات بیرون خرید فرما ایست کرده صحبت نکنم خب نه چیز گرفتم میگم تو پول نمیزنم برات خب بزرگ تا میخوام میزنم که مشتری بشه آقا ما ببین آره فراچم تونده دادا توندیش مسئله تست میدیم ببینیم تو دیگه هر چقدر شما اون گوشتی که گذاشتم مارشملو میزنم آب یتون دوش کنم میکسر رو ببین یه دونه گوش یه دونه میکسر رو تون دوش کنم آره میکسر رو تندش کن این چیه الان گوشته؟ گوشت مثلا شیش نواز دلسته میخوای خیلی علکی آقا اینو یاد کن
Döner ince ya.